10 مهر ماه 1403 هست. همونطور که مشاهده می‌کنید آخر دوره افزایشش تمام شده، 6 سانتی متر رو اضافه کردن و قرار پیچ افزایش رو خارج کنیم. با من همکار باشید. باز می‌کنیم و بدون نیاز به بی‌حسی تو این مرحله البته چیزی احتیاج نداره. درد چیزی داشت؟ اصلا چهار ماه و نیم افزایشم زمان برد. هفته اول همون یک ماه اول درد داشتم، واقعا اذیت شدم. بعدش با ویزیتای دوره‌ای که اومدم هیچ دردی نداشتم تا امروز که اومدم پیچو در آوردم افزایشم 6 سانت تموم شد، هیچ مشکلی هم نداشت.